خفن و جذاب برای خودتون ببافین. بفرمایید. سلام، من الهام و اینجا هم کانال عروسک بافی با الهه. این ویدیو قراره بهتون آموزش بدم که چجوری یه دونه کیف عروسکی خیلی خفن و جذاب برای خودتون ببافین. قبل از اینکه بخوایم بریم ویدیو رو ببینیم، اول بهتره بهتون نشون بدم که چه کیف عروسکی رو ببافین. صبر کنین. بفرمایید ببندم. خودم خیلی دوستش دارم، سارا هم خیلی دوستش داشت. امیدوارم شما هم دوستش داشته باشید و از بافتش لذت ببرید. قبل از اینکه بخوایم بریم آموزشش رو شروع بکنیم، میخوام یکی دو تا نکته بهتون بگم. موضوع اول این که نخی که من استفاده کردم نخ آلیزا ماکسی هست با قلاب شماره 5 بافتم. شما میتونید از نخ مخمل استفاده کنید، میتونید از نخ نازکتر استفاده کنید. همش بستگی به سلیقه خودتون داره. هیچ اصراری نیست که حتما همون نخی رو که من استفاده کردم استفاده کنید. دومین موضوع در مورد آسترکشی کیف هست. آسترکشی کیف توی حوصله کانال نمی گنجه. بنابراین لطف کنید برای اینکه برای کیف خوشگلتون آستر بدوزین و آماده بکنید، از کانال های دیگه استفاده بکنید. و موضوع بعدی این که من دوباره یه توضیح خیلی کوچولو در مورد اینکه چجوری گرد بافی میکنیم زمانی که گوش رو بافتم دادم. حتما اون قسمت رو با دقت ببینید. همین دیگه، بزنیم بریم. خب بیایم برای شروع. بچه‌ها نخی که دارم الان استفاده میکنم نخ آلیز هست و ماکسی. خب رنگش هم رنگ سبزه و بریم برای شروع بافت کیف. خب بچه‌ها ببینید من با قلاب شماره 5 میخوام ببافم. توی ردیف اول ابتدا 20 زنجیره میزنیم. خب بچه‌ها همونجور که دارید میبینید من 20 زنجیره ای رو که باید میزدم زدم و حالا برای ردیف دوم در بافتی که ما انجام میدیم از ابتدا از یک سمت حلقه هایی که توی زنجیره داریم شروع میکنیم. توی دومین زنجیره بعد از قلاب داخل این حلقه 2 تا پایه خواهیم داشت. پس بنابراین اولین پایه‌ای که اولین حلقه داخلش یه دونه افزایش هست. بعد از اون شما باید 17 تا پایه ببافید تا برسید به آخرین زنجیره. داخل آخرین زنجیره 4 تا پایه میزنید. بعد دور میزنید از سمت دیگه زنجیره ها دوباره 17 تا پایه میبافین و داخل آخرین حلقه هم 2 تا پایه میبافین. تعداد پایه هامون در انتهای ردیف 2 باید به عدد 42 برسه. رو بافتم همینجور که دارید میبینید و فقط یک نکته رو میخوام بهتون بگم. بچه‌ها ببینید من توی این بافت میخوام بافت معکوس انجام بدم. یعنی چی؟ یعنی اینکه این قسمتی که همیشه داخل کار قرار میگیره قرار بیاد روی کار من قرار بگیره و این قسمت میره داخل کار. اصلا هیچ نیازی نیست که شما اینجوری مثل من ببافید. اگر خودتون دوست داشتید میتونید این بافت رو انجام بدید. فقط تنها تفاوتی که داره اینه که جهت قلاب از سمت داخل به سمت بیرون هست. توی بافت معمولی جهت قلاب برعکسه، ولی توی این حالت ما جهت قلابمون از سمت داخل به بیرون هست. حالا در حین بافت قطعا متوجه میشید که چه تفاوتی وجود داره. من علامت گذارم رو میگذارم، حتما از علامت گذار استفاده بکنید. و برای ردیف سوم شما باید ابتدا 2 تا افزایش داشته باشید. یعنی داخل اولین پایه و دومین پایه افزایش داریم. 17 تا پایه میبافین، بعد 4 تا افزایش خواهیم داشت، دوباره 17 تا پایه و بعد دوباره 2 تا افزایش. در انتهای ردیف 3 تعداد پایه هامون باید به عدد 50 برسه. خب من ردیف 3 رو بافتم و الان توی ردیف 4 کاری که انجام میدید ابتدا 1 پایه میبافین، 1 دونه افزایش. 2 مرتبه باید این کار انجام بشه. بعد از اون دوباره 17 تا پایه میبافین و بعد 1 پایه افزایش، 1 پایه. 2 مرتبه این کار رو انجام میدید. بعد از اون 1 پایه میبافین و 1 پایه افزایش. 2 مرتبه هم این کار رو باید انجام بدید. بعد 17 تا پایه میبافین و بعد از اون 1 پایه افزایش و 1 پایه. 2 مرتبه هم این کار رو باید انجام بدید. در انتهای ردیف 4 تعداد پایه همون به عدد 58 باید برسه. خب بچه من یه بخش از کار رو جلوتر بافتم به خاطر اینکه کارمون بیفته جلو. حالا بیایم بهتون بگم که چیکار باید بکنید. بعد از اینکه شما تعداد پایه هامون رو به عدد 58 رسوندین، کاری که باید انجام بدین
2 تا پایه میبافین، 1 دونه افزایش. 2 مرتبه این کار رو انجام بدین. بعد 17 تا پایه بافته میشه. بعد از اون 1 دونه افزایش، 2 تا پایه، 2 مرتبه ما این کار رو انجام میدیم. بعد 2 تا پایه و 1 دونه افزایش. دوباره 2 مرتبه باید این کار انجام بشه. بعد 17 تا پایه میبافین و در انتها 1 دونه افزایش، 2 تا پایه. 2 مرتبه هم این کار رو میکنید. تعداد پایه هامون در انتهای این ردیف یعنی ردیف 5 به عدد 66 میرسه. توی ردیف 6 تا پایه میبافین، 1 دونه افزایش. بعد 12 تا پایه، 1 دونه افزایش که 5 مرتبه باید این کار رو انجام بدید. در انتها 6 تا پایه باقی میمونه که ما اون 6 تا پایه‌ای رو که داریم هم میبافیم. تعداد پایه هامون به عدد 72 میرسه. شما بعد از اون که تعداد پایه ها رو به عدد 72 رسوندین، 72 تا پایه ای رو که داریم 30 ردیف باید ساده بافی بکنید. همینجوری که دارید میبینید من اون ردیف های ساده بافی رو انجام دادم و الان توی ردیف 37 کاری که شما باید انجام بدید اینه که 1 دونه زنجیره میزنید و برمیگردید، یعنی کارتون رو باید برگردونید و شروع میکنید به بافتن 36 تا پایه کوتاه. خب بچه همونجوری که میبینید من زنجیره رو زدم، برگشتم و 36 تا پایه رو بافتم. دوباره کاری که انجام میدید، دوباره 1 دونه زنجیره میزنید، برمیگردین و این 36 تا پایه ای رو که الان بافتیم دوباره میبافیم. دوباره به انتها که رسیدین دوباره باید یه زنجیره بزنید، برگردین و ببافیم. این کار رو ما باید 8 مرتبه انجام بدیم. یعنی در واقع بجز این ردیفی که الان بافتم 7 ردیف دیگه هم به صورت رفت و برگشت این 36 تا پایه رو میبافم دوباره میام. خب بچه‌ها بعد از اینکه اون 7 ردیف ساده بافی رو انجام دادید، توی ردیف بعدش برای ردیف بعد حتما به این نکته دقت کنید که ما با یه زنجیره میریم توی ردیف بعد، چون اینها همه به صورت رفت و برگشت بافته میشه. توی ردیف بعد ابتدا 2 تا پایه میبافین و 1 دونه کاهش خواهیم داشت. بعد از اون 4 تا پایه، 1 دونه کاهش. شما باید این کار رو تا انتهای ردیف 5 مرتبه انجام بدید. 2 تا پایه در انتها باقی میمونه که اون 2 تا پایه رو هم میبافید. تعداد پایه هامون میرسه به عدد 30. بعد دوباره یه زنجیره میزنید و این 30 تا پایه ای رو که داریم یک ردیف ساده بافی میکنید. توی ردیف بعدی کاری که انجام میدید 2 تا پایه میبافین، 1 دونه کاهش خواهیم داشت. بعد از اون 3 تا پایه خواهید بافت و 1 دونه کاهش. 5 مرتبه دوباره این کار رو باید انجام بدید. در انتها 1 دونه پایه باقی میمونه که اون 1 دونه پایه رو هم باید ببافین. بعد از اون دوباره یک زنجیره میزنید و این 24 تا پایه ای رو که داریم یک ردیف باید ساده بافی بکنین. این قسمت بافت کیفمون تموم میشه. خب فقط چیزی که هست بچه من یه مقدار خیلی کوچیک با اتوی بخار بهش یعنی اتو زدمش، بخار دادم بهش تا یه حالت نرم به خودش بگیره. بافت کیف توی این مرحله تموم میشه. این قسمت رو هم من میخوام دکمه بگذارم، هم شما میتونید دکمه مخفی استفاده بکنید، همین که حالا هر چیز دیگه ای که خواستین. این یه موضوع بعدی این که شما داخل کیفتون میتونید آستر بگذارید. از حوصله این ویدیو و کانال گذاشتن آستر داخل کیف خارجه. این کار رو هم میتونید انجام بدید. حالا بریم با هم دیگه برای بافتن چشم‌هاش. ببینید چشم هایی که ما داریم، اول پلک رو میگم بعد چشم. ما 2 تا پلک داریم، همینجوری که دارید میبینید 2 تا پلک تو 2 تا سایز متفاوت داریم. برای اینکه بتونید پلک بزرگ رو ببافید کاری که انجام میدید اینه که به روش ساده گرد بافی تعداد پایه هاتون رو به عدد 30 میرسونید. بعد از اینکه تعداد پایه ها رو به عدد 30 رسوندین، این 30 تا پایه ای رو که دارید 3 ردیف باید ساده بافی بکنید. بعد از اون تعداد پایه ها رو کاهش میدید و به عدد 12 میرسید. ببینید وقتی که میخوایم پلک رو تا بزنیم، این برای پلک بزرگه. بذارید اول پلک کوچیک رو هم بگم. برای بافتن پلک کوچیک تعداد پایه هاتون رو به عدد 18 برسونید، 3 ردیف ساده بافی بکنید و بعد کم کنید تا برسید به عدد 12. ببینید وقتی که میخوایم حالت بدیم به پلک، اگه دقت کرده باشین اصلا متقارن نیست. یعنی اینکه طوری باید به پلک حالت بدید که این قسمتی که حالا باز مونده انتهاش، میتونید البته این رو بهتون بگم که این 6 تا پایه رو هم، این 12 تا پایه رو به 6 برسونید و ببندید، ولی واقعا نیازی نیست. باید به این صورت باشه. ببینید یه قسمت کمتره و یه قسمت بیشتره. بعد 2 تا پلک این حالت رو داریم، این قسمت بیشتر و این قسمت کمتر هست. حالا برای بافتن چشم بزرگ
یعنی این چشمی که من داخل پلک بزرگش گذاشتم برای بافتنه. چشم بزرگ کاری که باید انجام بدید اینه که شما بعد از اینکه 6 تا پایه داخل حلقه جادوییتون زدین، تعداد پایه هاتون رو به عدد 18 میرسونید. بعد از اون 3 ردیف ساده بافی میکنین و بعد کم میکنید تا برسیم به 6 تا پایه و این از چشم بزرگ. برای بافتن چشم کوچیک اول یه حلقه جادویی میزنید، داخل حلقه جادوییتون 6 تا پایه میزنید. توی ردیف بعد یه پایه میبافید، یه دونه افزایش. 3 مرتبه ما تا انتهای ردیف این کار رو باید انجام بدیم. تعداد پایه هامون میشه 9 تا پایه. این 9 تا پایه رو یک ردیف فقط ساده بافی میکنید. توی ردیف بعد یه پایه میبافین، یه دونه کاهش خواهیم داشت که تعداد پایه ها به عدد 6 میرسه. حالا بریم برای این که بتونیم این چشم کوچیک رو داخل پلک کار بگذاریم و این چشم بزرگ هم به همین روشی که من این چشم رو داخلش میخوام بگذارم قرار میگیره. بریم با هم دیگه ببینیم چی کار باید بکنیم. خب بریم برای کوک زدن. فقط بچه‌ها به این نکته دقت کنید که نخی که الان من دارم ازش استفاده میکنم این نخ کامواش مخمله، اما نیازی نیست شما حتما از کاموای مخمل استفاده بکنید. اگر احیانا از کاموای مخمل استفاده کردین، زدن حلقه جادویی خورده کار سختیه. 2 تا زنجیره بزنید، داخل زنجیره دوم 6 تا پایه کوتاه بزنید و بعد بقیه بافت رو مثل حالت قبلی ببافید. این از این موضوع. موضوع بعدی این که حتما اگر از نخ مخمل استفاده میکنید انتهای کارتون رو بسوزونید، به خاطر اینکه این پرس های مخمل نریزه. من چشم رو میگذارم داخل پلک به همچین حالتی و شروع میکنم به کوک زدن. البته قبلش این رو بهتون بگم که محل نخ رو میخوام جابجا کنم و یک ردیف بیارمش بالا، بیارمش اینجا قرار میده. حالا پلک رو بگیرید توی دست، چشم رو میگذاریم داخل پلک و شروع میکنیم به کوک زدن. که ما فقط یک سمت رو میگیریم، کاری به این قسمت اینجا اصلا نداریم. نختون رو خیلی زیاد محکم نکشید که حالت خودش رو از دست بده. ببینید به این صورت دور تا دور اول میاد روی چشم، بعد میره روی پلک. دور تا دور کارمون رو باید به همین حالت کوک بزنیم، هم برای چشم کوچیک و پلک کوچیک و هم برای چشم بزرگ و پلک بزرگ. خب من این کار رو انجام میدم، میام دوباره بهتون نشون میدم. چشم داخل پلک کوک خورده، نخ چشم رو بیارید پشت و بعد از اینکه 2-3 تا کوک داخل پلک زدین، همونجا داخل پلک پنهانش کنید به این صورت. این پشت قرار میگیره، همینجوری میذارمش داخل پلک. این از چشم کوچیک. حالا بریم با هم دیگه من این چشم رو براتون نصب کنم تا ببینید اون یکی چشم رو هم به چه صورت باید نصب بکنیم. کیف ما کاری بهش نداریم، قسمت پشت کیف. ببینید باید طوری نصب بکنید که این قسمتی که کمتر داره ما کوکش بزنیم داخل کارمون قرار بگیره، یعنی به این حالت. من میخوام که چشم ها اینجوری کنار هم دیگه قرار بگیرن. ببینید میخوام چشم ها اینجوری کنار هم دیگه قرار بگیرن. شما هم به همین حالت باید این کار رو انجامش بدید. میتونید با سوزن خیاطی فیکسش کنید، فقط باید مراقب دستتون باشید که دستتون صدمه‌ای نبینه. این یه موضوع بعدی این که اصلا مهم نیست که فاصله چشم تا کیف از 2 سمت به یک اندازه باشه، بنابراین روی این قضیه خیلی وسواس نداشته باشید. فقط نکته‌ای که میخوام شما بهش دقت داشته باشید اینه که این چشم باید از اون قسمتی که فاصله بیشتر داره یکم آزاد باشه. سوزن رو وارد کیف بکنین و خیلی آروم نختون رو بکشید. بعد سوزن میاد روی چشم. ببینید این قسمت بذارید میخوام بهتون نشون بدم، ببینید کامل. سوزن میاد داخل این پایه های چشم قرار میگیره.
نیازی به اینکه خیلی محکم بکشید هم نیست. و بعد دوباره باید بیاد روی کیف، یعنی اینجا. بعد از اینکه اومد روی کیف دوباره میریم روی پایه هایی که روی چشم داریم، روی پلک داریم در واقع. بچه دقت کنید خیلی محکم نکشید که بافت کیفتون اون زیبایی خودش رو از دست بده. دوباره از روی کیف، از روی چشم نختون رو بیارید روی کیف. همین کاری که من انجام دادم دور تا دور لطفاً انجامش بدین. خب بچه همونجوری که دارید میبینید من چشم و پلک رو کامل به کیف کوک زدم و الان رسیدم به اون نقطه‌ای که ابتدا شروع کرده بودم. خب نختون رو ببرید داخل کیفتون و بعد از اینکه اون یکی چشم رو هم متصل کردین دو قسمت رو به هم دیگه گره بزنید برای اینکه کارتون محکم تر بشه. نخ رو میبرم داخل، میتونید اینجا پنهانش بکنید داخل کار ابتدا و بعد با اون یکی چشم گرهش بزنید و بعد قیچی بزنید. من اینو از این اون یکی چشم رو هم دقیقاً مثل همین حالتی که بهتون گفتم که این قسمت بالایی شکم فاصله داشته باشه بذارید کنارش. حالا میتونید پایین‌تر بگذارید، میتونید بالاتر بگذارید، هر جایی که خودتون دوست داشتید، خیلی تفاوتی نمیکنه. یا میتونید هم تراز با این بگذارید یا اینجوری یا اینجوری، هر جوری که خودتون دوست دارید بگذاریدش، کوکش بزنید و کوک زدن چشم روی کیف تموم میشه. خب بچه ببینید همونجوری که دارید میبینید من این یکی چشم رو هم به کیف متصل کردم. الان نخش رو میبرم داخل کیف و دوتا قسمت رو، این دوتا قسمت یعنی این چشمه که اونی که مربوط به چشم کوچیک بود و اونی که الان آوردیم رو با هم دیگه گره بزنید و خب این زیر آستر قرار میگیره دیگه به این صورت. خب ببینید اتصالش هم این شکلی شده. همونجوری که دارید میبینید اصلا هم از دو سمت متقارن نیستن، ولی شما اگر بخواید میتونید طوری نصبش بکنید که از دو سمت متقارن باشه. خب حالا بریم برای بافتن دهن. ببینید بچه‌ها نخی که دارم استفاده میکنم نخش نخ مخمله و برندی هم که الان دارم برند لیدیارنه. شما حتما نیازی نیست که از نخ مخمل استفاده کنید، از هر نخ دیگه هم میتونید استفاده کنید. برای شروع لطفاً کاری که انجام میدید 21 زنجیره بزنید و بعد از اون از دومین زنجیره شروع میکنید به بافت. 20 پایه میبافین. خب بچه همونجوری که دارید میبینید من 20 پایه رو بافتم. بعد شما باید یک زنجیره بزنید، کارتون رو برگردونید و دوباره 20 پایه ببافید. این کار رو لطفاً 5 مرتبه انجام بدید. خب بچه من 20 پایه این قسمت رو هم بافتم. پس یه بار دیگه بهتون میگم ما بعد از اینکه این قسمت 20 تا پایه رو بافتیم، چون 6 تا ردیف بافته بودیم، داخل هر کدوم از این ردیف ها هم باید یه دونه پایه بزنیم. 6 تا این قسمت خواهیم داشت. 20 پایه هم این قسمت سمت دیگه زنجیرها و الان دوباره 6 پایه توی این قسمت خواهیم داشت. دو 5 و این قسمت هم میشه 6 تا پایه. این از این. حالا زمانمون رسیده که یه تغییر رنگ بدیم به رنگ بدن. کاری که انجام میدین اینه که این قسمت رو اول قیچی بزنید. خب بچه من این قسمت نخ رو قطع کردم، فقط میخوام یه نکته بهتون بگم، اونم این که ببینید ما با این پایه‌ای که اینجا، چون می‌خوایم الان تغییر رنگ بدیم، با این پایه‌ای که اینجا هست کار نداریم. این رنگش مشکیه، میدونم هست خیلی خوب دیده نمیشه.
قلاب رو نخ رو با وارد دومین پایه بکنیم به این صورت و بعد دوباره برگردونید سر جای خودش. این میره پشت کار قرار میگیره. الان توی این قسمت در همین حد کفایت میکنه. بعد از اینکه این کار رو انجام دادید میایم نخ رنگ بدن رو وصل میکنیم. نمیخوام اینجا وصل بکنم، یه کوچولو فاصله میدم، مثلا از اینجا وصل میکنم. و از کجا؟ خب بچه ببینید من بافتم تا رسیدم دوباره به همون جایی که نخ رو وصل کرده بودیم. الان دوباره این میشه. این قسمت رو بگذارید ابتدای ردیفتون و شروع کنید به بافتن. بعد از اینکه این کار رو انجام دادین ما نیاز داریم که 2 ردیف این قسمت رو ساده بافی بکنیم. بچه بعد از اینکه من اون 2 ردیف ساده بافی رو انجام دادم، کاری که ما باید الان انجام بدیم اینه که همه پایه ها، یعنی اون 52 تا پایه‌ای رو که داریم از حلقه بیرونی ببافیم. حلقه بیرونی میشه اون حلقه‌ای که از ما فاصله بیشتری داره. خب بچه من 52 تا پایه رو بافتم و الان اون رو باید بکنید داخل این حلقه. ببینید داخل این حلقه. بعد قلاب رو میکنید داخل پایه‌ای که الان در حال بافته. و اگر همونطوری که یادتون باشه زمانی که داشتیم تغییر رنگ رو ایجاد میکردیم از یک حلقه توی بافت استفاده کردیم و بعد میکنید داخل حلقه‌ای که باقی مونده توی ردیف 3 ردیف قبل. و الان همزمان با هم این قسمت رو میبافید. این صورت این 3 تا پایه رو با هم دیگه ببافید. یعنی 52 تا پایه رو ما باید این شکلی بزنیم. یه بار دیگه میگم این یک پایه اولیه است. اول میکنید داخل حلقه، بعد داخل پایه‌ای که الان داریم و بعد داخل اون حلقه تعویض رنگ و بعد همزمان با هم دیگه میبافید. 52 مرتبه ما باید این کار رو انجامش بدیم. ببینید به این صورت. ابتدا ممکنه یه کوچولو براتون سخت باشه، خصوصا اینکه این قسمت رنگش مشکیه، ولی اگر حوصله به خرج بدین به راحتی میتونید این ردیف رو ببافید همینجوری که من دارم انجامش میدم. خب بچه همینجوری که دارید میبینید من این ردیف رو هم بافتم و بافت دهنمون تموم شده. الان کاری که شما باید انجام بدید، نختون رو باید قیچی بزنید. فقط لطف کنید نخ رو خیلی کوتاه قیچی نزنید چون ما نخ رو لازم داریم و به وسیله همین نخ میخوایم دهن رو به سر وصل کنیم. قبل از اینکه بخوام دهن رو به سر وصل بکنم اول بافت زبونش رو میگم بهتون و بعد از اون میایم دهن رو به سر وصل میکنیم. خب بچه نخی که من برای بافت زبون دارم دوباره همون لیدی یارن هست و دوباره هم با همون قلاب شماره 5 میخوام بافت رو انجام بدم. خب برای شروع کاری که انجام میدین لطفاً ابتدا 14 تا زنجیره بزنید. بعد از اون 12 تا از دومین زنجیره 12 تا پایه ببافید. بعد از اینکه اون 12 تا پایه رو بافتین داخل آخرین زنجیره‌ای که داریم 4 تا پایه کوتاه بزنید. کنار بافتم قرار میدم و همزمان شروع میکنم به بافت. بعد از اینکه این 4 تا پایه کوتاه رو زدیم لطفاً توی حلقه های سمت دیگه زنجیره ها 12 تا پایه ببافین. بعد از اینکه این کار رو انجام دادید کاری که دیگه ای که انجام باید بدید اینه که دوباره یه زنجیره میزنید و برمیگردین 12 تا پایه کوتاه میبافید. از بافتن 12 تا پایه کوتاه 4 مرتبه افزایش خواهیم داشت. 4 تا افزایش رو ایجاد کردین دوباره 12 تا پایه کوتاه ببافید. از اینکه این کار رو انجام دادیم بافت زبونمون تموم میشه. فقط برای اینکه کارمون تمیزتر بشه این قسمت انتهایی رو هم پایه کوتاه میزنیم. 4 تا پایه کوتاه این قسمت میخوره. قبل از اینکه بخوایم دهن رو به کیف متصل کنیم زبون رو به دهن متصل میکنیم و بعد مجموعهشون رو به کیف متصل میکنیم.
خب بچه ببینید من زبانش رو میخوام این قسمت متصل کنم. کاری که انجام میدید خیلی راحته، فقط چند تا کوب کافیه که زبون به دهن بخوره. بهتر از این قسمت پایین استفاده بکنید چون که مخمل طبعا یه کوچولو نرمه. در موازات اون پایه هایی که من زدم توی همون راستا دارم کوک میزنم روی دهن. ببینید به این صورت. از این قسمت هم میاد. دوخت زبون به دهن خیلی خیلی کار راحتیه و اصلا هیچ پیچیدگی خاصی نداره. خب این تیکه دیگه هم که از زبون هست من میبرمش پشت و اون دو قسمت رو به هم دیگه گره میزنم. بچه قبل از اینکه بخوایم کار رو شروع بکنیم نخ ببینید این قسمت بالای دهن هست و ما باید بیاریمش قسمت پایین. ببینید من به این پایه کاری ندارم، سوزن رو وارد این پایه میکنم و میکشم، دوباره میکنمش داخل این پایه که الان نخ بهش متصله و اتوماتیک یه دونه پایه شکل میگیره. الان در راستای اون پایه هایی که زدم سوزن رو میارم پایین، یعنی اینجا این قسمت. چرا؟ چون میخوام از اینجا به دهن رو به کیف متصلش بکنم. خب کاری که انجام میدیم اینه که ببینید قرار دادن این که شما دهن رو به چه صورتی روی کیف قرار بدین سلیقه خودتونه. میتونید اینجوری بذارید، میتونید اینجوری بذارید یا حتی صاف بگذاریدش، هر جوری که دوست دارید. من میخوام اینجا بگذارم دهن رو و بهتره که الان با سوزن‌های خیاطی یک کوچولو فیکسش بکنید. بخوره اتوماتیک خودش هم اون حالت خودش رو داره، فقط به خاطر اینکه بدونید مسیری که میخواین کوک بزنین از کجاست. همینقدر کفایت میکنه. من فقط بهتون توضیح بدم که چیکار باید بکنید. دقیقاً مثل حالتی که چشم رو کوک زدیم الان ابتدا باید بکنیدش داخل بافت کیف. فقط دقت کنید که هر دو سمت کیف رو نگیرید که کامل به هم دیگه کوکش بزنید. خیلی آروم نختون رو بکشید و بعد بیاریدش روی بافت دهن، همینجوری که من دارم انجام میدم. ببینید به این صورت الان میاد روی بافت کیف. فقط بازم تاکید میکنم دقت کنید که کیف رو از دو سمت نگیریدش. یه کوچولو هم میتونید اینجا نختون رو بکشین. بعد دوباره از روی دهن میریم داخل بافت، از روی بافت کیف میریم داخل بافت دهن به این صورت. دوباره میایم رو کیف و بعد دهن. خب الان این کار رو انجام میدم. دور تا دور دهن رو لطفاً به کیف بست کنید. خب بچه تنها کاری که من الان انجام دادم فقط این بود که از دو تا دکمه برای چشمش استفاده کردم. شما سایز دکمه ها رو مطابق سلیقه خودتون میتونید انتخاب بکنید. خب بریم که من براش ابرو هم بگذارم. ابرویی که میخوام بگذارم سوزنتون رو از این قسمت از داخل کیف وارد کنید. فقط دقت کنید که نختون رو کامل نیاریدش. یه تیکه از ابرو به این صورته. دوباره بر میگردین سر جای
اولتون، یعنی همون جایی که نخ رو وارد کرده بودین. آروم بکشیدش. من توی ویدیوهای قبلی هم گفتم که چجوری این کارها رو انجام میدم، فقط اینکه حالا یه بار دیگه بهتون میگم. مثل حالتی که داریم یه چیزی رو کوک میزنیم، شروع کنید کوک زدن این نخ به همین صورتی که من میکنم. باید تا این انتها این کار رو انجام بدین. بعد از اینکه این کار رو انجام دادین، سوزن رو میکنید داخل کیف و از این سمت بیاریدش بیرون، از برای کوک زدن اون یکی ابرو. که ابرو رو میخوام اینجا بذارم. صورت و دوباره برش گردونید از همون جایی که آورده بودیم و مثل حالت قبلی، یعنی مثل این ابرو، شروع کنید به کوک زدن. خب بچه من اون یکی ابرو رو هم کوکش زدم به همین حالتی که دارید میبینید و الان باید بریم برای بافت گوش ها، اتصالش و همچنین بافت بینی. بازم تاکید میکنم که حتما یادتون باشه که داخل کیفتون رو باید آستر بگذارید، اما ایجاد آستر از حوصله کانال من خارجه. خب بچه بیاین بینی رو بهتون بگم چجوری باید بافتش رو انجام بدید. شما بعد از اینکه 6 تا پایه توی حلقه جادوییتون زدین، به روش ساده گرد بافی باید تعداد پایه هاتون رو به عدد 18 برسونید. بعد از اینکه این کار رو انجام دادید، دو ردیف 18 تا پایه رو که داریم ساده بافی میکنیم و بعد از اون توی ردیف بعد کاهش انجام باید بدیم، یعنی تعداد 18 تا پایه رو که داریم باید به عدد 12 برسونیم و بافت بینیمون تموم میشه. داخلش یه مقدار الیاف قرار بدین و الان میخوایم بینی رو به کیف متصل کنیم. جایی که من برای بینی در نظر گرفتم اینجاست. میتونید با سوزن فیکسش کنید ولی نیازی هم نیست، چون دقیقاً بین دوتا چشم و دهن قرار میگیره و نیازی به انجام این کار نیست. من فقط جهتش رو ببینم. به این سمته. خب کاری که انجام میدیم ابتدا، بچه اینجا اصلا نیاز نیست حتی انتهای کار رو هم ببندید. کاری که انجام میدید اینه که سوزن رو ابتدا وارد کیف میکنین، خیلی آروم میکشین و بعد از اون میایم روی پایه هایی که مربوط به بینی هست. ببینید اینجا سعی کنید خیلی محکم نکشین، چون وقتی که خیلی محکم میکشین کارتون جمع میشه. بعد دوباره باید بریم روی پایه‌ای که مربوط به بینیه و همینجور دور تا دور کار رو باید کوک بزنیم. من همیشه توی ویدیوهای قبلی هم اگر دقت بکنید گفتم سعی کنید پایه‌هایی رو برای کوک زدن انتخاب بکنید وقتی اجزا رو میخواین وصل بکنید که زیر کارتون قرار بگیره. اینجوری زیبایی کارتون چند برابر میشه. کوک بزنید و به انتهای کارتون برسید. بعد از اون نخ رو ببرید داخل کیف و توی بافت کیف پنهانش بکنین. خب بچه همونجوری که دارید میبینین من بینی رو روی صورت متصل کردم. فقط میخوام یه نکته بهتون بگم. ببینید بچه ها، چون ما کیف داریم و از فضای داخلش میخوایم استفاده بکنیم، لطفاً وقتی که به انتهای کارتون میرسین حتما نختون رو سعی کنید با اون نخهای دیگه‌ای که داخل کار هست گره بزنید که باز نشه. توی عروسک معمولا نخ لابی توی الیاف ممکنه گیر بکنه و احتمال اینکه جدا بشه خیلی کمه، اما اینجا نه. اینجا به راحتی این اتفاق ممکنه پیش بیاد که بشه یه قسمتی رو جدا کرد. بنابراین وقتی که میبرینش داخل حتما سعی کنید که به یه چیزی با نخهای قسمت‌های دیگه گره بزنید. خب بریم برای بافت گوش و اینکه چجوری به صورت باید متصلش کنیم. دیگه توی بافت گوش همینجوری بهتون روش‌های گرد بافی رو یه بار دیگه توضیح میدم. اول اینکه ببینید من علت اینکه گوش رو نبافتم به خاطر این بود که میخواستم روشی رو که خودم دارم استفاده میکنم و بافت معکوسی رو که دارم میزنم بهتون نشون بدم. توی روش بافت معکوس که ما میخوایم انجام بدیم
برای اینکه اشتباه نکنید اون حلقه ماجیک رینگتون رو اول بیاریدش سمت قلابتون. این از این موضوع بعدی این که ما توی بافت وارونه جهت قلابمون از سمت داخل به سمت بیرون خواهد بود. به این نکته باید خیلی دقت بکنید. پس جهت قلاب از داخل به بیرونه. برای بافت گوش شما اول باید 6 تا پای کوتاه داخل حلقه جادوییتون بزنید. توی ردیف دوم داخل هر کدوم از این پایه ها ما یه دونه افزایش خواهیم داشت و تعداد پایه هامون به عدد 12 میرسه. خب بچه من 12 تا پایه رو بافتم. ابتدای ردیفتون رو جابجا کنید. خیلی مهمه دقت کنید که به چه صورت دارید جابجا میکنید. حتما باید نخی که برای ابتدای ردیف داریم استفاده میکنیم از روی نخ در حال بافتمون عبور بکنه. توی ردیف بعدی یک پایه باید بافته بشه، یه دونه افزایش خواهیم داشت. 6 مرتبه تا انتهای ردیف این کار انجام میشه. بچه این روشی که من الان دارم ازش استفاده میکنم بهش به همون روش گردبافی ساده گفته میشه که معمولاً مضربی از عدد 6 هستند. یعنی توی هر ردیفی که ما داریم بافت رو انجام میدیم 6 تا پایه باید به اون ردیف اضافه بشه. حالا یه تفاوتی وجود داره. معمولاً اگر وقتی که داریم افزایش ها رو انجام میدیم دقت نکنیم و همینجوری یه دونه ببافیم، یه دونه افزایش، 2 تا ببافیم، یه دونه افزایش، 3 تا ببافیم، یه دونه افزایش، این افزایش ها توی ردیف های مختلف روی همدیگه قرار میگیره و باعث میشه که کارتون از اون حالت گرد بودن به سمت 6 ضلعی بودن بره. چرا؟ چون خب به هر حال مضربی از عدد 6. ما برای اینکه این اتفاق پیش نیاد توی ردیف های مختلف، من خودم معمولا ردیف های زوج کاری که ما انجام میدیم اینه که اون ساده بافی های اولیه رو یعنی 2 تا 4 تا 6 تا رو تقسیم بر 2 میکنیم. 2 تاشو ابتدای ردیف مثلا میبافیم، 2 تاشو انتهای ردیف میبافیم، یا 3 تاشو ابتدای ردیف میبافیم، 3 تاشو انتهای ردیف میبافیم. این کار باعث میشه که این بافتی که داریم انجام میدیم از حالت گرد بافی خارج نشه و همون حالت گرد بودن خودش رو حفظ بکنه. حالا این ردیف رو ببافم تا ردیف بعد بهتون بگم چی کار باید بکنیم. الان 18 تا پایه دارم و توی ردیف بعد میخوایم 6 تا پایه اضافه کنیم. وقتی به 18 6 تا اضافه کنیم میشه 24. یعنی در واقع میشه 4 ضرب در 6 24. ببینید 4 ضرب در 6 وقتی میخوایم بکنیم عدد 4 به چه صورتیه؟ میشه 2 تا پایه معمولی و 1 دونه افزایش. اما 2 تا پایه معمولی رو ما 2 تا ساده بافی رو ابتدا نمیزنیم، یه دونش رو میبافیم، توی پایه بعدی افزایش ایجاد میکنیم و حالا 2 تا میبافیم و یه دونه افزایش. این کار باید 5 مرتبه تا انتهای ردیف انجام بشه. ببینید این 1، این 2، این هم یه دونه افزایش که میشه تعداد اون 4 تا پایه‌ای که ما مد نظرمون هست. 5 بار این کار رو انجام میدید، یه دونه پایه در انتها باقی میمونه، اون یه دونه پایه رو هم میبافید. تعداد پایه همون میرسه به عدد 24. بعد باید این 24 تا پایه‌ای رو که دارین 3 ردیف ساده بافی بکنین. ساده بافی بکنین، من دوباره برمیگردم. بچه‌ها من 3 ردیف ساده بافی رو انجام دادم و الان توی ردیف آخر کاری که باید انجام بدید اینه که ابتدا یه دونه پایه ببافین، بعد یه دونه کاهش داشته باشین. اگر احیانا نمیدونید چجوری باید کاهش داشته باشین، لطفاً ویدئویی که مربوط به کاهش پایه ها هست اون ویدئو رو ببینید تا ببینید از کدوم روش میتونید استفاده بکنید. بعد 2 تا پایه میبافین و یه دونه کاهش. 5 مرتبه تا انتهای ردیفتون شما باید این کار رو انجام بدین. بعد از اینکه 5 مرتبه این کار رو انجام دادید، یه دونه پایه در انتها باقی میمونه که اون یه پایه رو هم میبافین. تعداد پایه هامون میشه عدد 18. بچه این روشی که الان اینجا بهتون گفتم، این روش به همون روش گردبافی ساده و معمولی معروف 30 پایه برسونید، 4 ردیف ساده بافی کنید، باید اینجوری باشه 6 12 18 24 30. یه دفعه نمیشه به 30 پایه رسون، باید توی هر ردیف 6 تا پایه اضافه بکنید. من این بافت رو انجام میدم، میام بهتون میگم انتهای کارتون رو باید چی کار بکنید. من بافت رو انجام دادم و الان رسیدم به انتهای کار. اولین موضوع اینه که نختون رو کوتاه قیچی نکنید، چون با استفاده از همین نخ ما میخوایم گوش رو به سر متصل کنیم. موضوع بعدی اینه که الان توی این کار شما باید انتهای کارتون رو ببندید، انتهای ردیف رو ببندید. اول سوزنتون رو نخ کنین. بیاین اینجا که بهتون بگم. ببینید همینجوری که دارید میبینید ما یه دونه پله داریم، یعنی بین ابتدا و انتهای ردیف یک فاصله ایجاد شده. خب
اگر این فاصله رو داشته باشیم خیلی زیاد کار جذاب نخواهد بود. کاری که شما انجام میدید، ما به این پایه کاری نداریم، سوزن رو وارد دومین پایه از ابتدای ردیفتون میکنید. خیلی آروم میکشید و بعد از اون دوباره برمیگردید به محلی که الان سوزن بهش وصله. از وسط حلقه عبورش میدید و خیلی آروم میکشید. ببینید الان اینجا یک پایه شکل گرفت که همون پایه‌ای هست که ما ازش عبور کردیم و هیچ پله‌ای وجود نداره. خب حالا بریم برای اتصال. برای اتصال گوش ما باید از هر دو تا سمت استفاده کنیم. بذارید من نخو طوری بگیرم که اینجا ابتدای ردیفمون بشه. باید از هر دو تا قسمت، یعنی هم از این ور هم از این ور استفاده بشه. خب بچه ببینید من این گوش رو قسمت بالا گذاشتم، این رو میخوام یه کوچولو بیارمش پایین تر قرار بدم، ولی من میخوام اینو الان اینجا باید بگذارمش، جوش خیلی برام اهمیتی نداره، مهم نحوه کاره. ببینید ما برای اتصالش به 2 تا ردیف نیاز داریم. خب من از اینجا میخوام بگیرم، پایه رو عبور میدم و گوش رو میکشم میاد پشت و حالا سوزن رو باید وارد هر 2 تا پایه، هر 2 تا سمت گوش بکنید. یعنی در واقع هم پایه های پشت گوش گرفته میشه و هم جلوی گوش. به این حالت یه کوچولو هم بکشید. حالا دوباره کاری که انجام میدید میریم سراغ ردیف بعدی، یعنی اینجا. ببینید میشه اینجا. دوباره سوزن رو ازش عبور میدین، نختون رو میکشین و الان باید وارد گوش بشه. دوباره پایه کنارش. یه کوچولو گوش رو بکشید که کامل توی بافت سفت بشه. دوباره میشه پایه کناریش. لطفاً تا انتهای گوش، یعنی تا این قسمت، همین کار رو انجام بدید. بعد نختون رو ببرید داخل و به وسیله اون نخ دیگه‌ای که مال این یکی گوش هست به هم دیگه گرهشون بزنید که 2 تا گوش از کیف باز نشن. من این کار رو انجام میدم، دوباره میام. خب بچه همینجور که میبینید این یکی گوش رو هم من متصل کردم، 2 تا رو به هم دیگه گره دادم و داخل کیف قرار گرفت. فقط یه موضوع دیگه‌ای که باید بهتون بگم، این نخ که من انتهای کار، یعنی بافت کیفمون بعد از اینکه تموم شد، این نخ رو هم میخوام ببرمش داخل و اون زیر بمونه که زمانی که آستر میخوایم بزنیم دیگه دیده نشه. این یه موضوع بعدی در مورد دکمه ها هست. شما میتونید هم از 2 سمت دکمه استفاده بکنید، هم یه دونه برای وسط دکمه داشته باشیم، به صورت زنجیره یه دونه دکمه این وسط داشته باشیم. حالا بهتون نشونش میدم. خب بچه ببینید برای در کیف من میخوام که اول دکمه‌اش رو پوک بزنم. من میخوام از این مدل دکمه استفاده بکنم، ولی شما از هر مدل دکمه دیگه که خواستین میتونین استفاده کنید. اگه یادتون باشه ما این قسمت 24 تا پایه داشتیم. بیایم پایه 12 رو انتخاب بکنیم. 1 2 3 4 5 6 تا 12 میشه اینجا و من اینجا این رو کوکش میزنم، یعنی این قسمت. این دکمه رو نصب کردیم. برای این قسمت هم من زنجیره میزنم. فکر میکنم 4 تا زنجیره کفایت میکنه. فقط نختون رو کوتاه برای زنجیره زدن در نظر نگیرین که بتونین بیارینش داخل کار و پنهانش بکنین. من رو از هر 2 قسمت کوک زدم، بردمش داخل و دکمهش به این صورت قرار میگیره. من اینو به خاطر سارا گذاشتم، ولی خب شما میتونید هر مدل دکمه دیگه ای که دوست داشتید اینجا قرار بدید. خب این قابل تعویضم هست. فقط میمونه بند کیفمون که بریم با هم دیگه بند کیف رو هم آماده بکنیم. خب برای بافتن بند کیف لطفاً ابتدا 4 تا زنجیره بزنید. دومین زنجیره ای که داریم قلاب رو وارد میکنید، نخ رو میگیرید میارید بیرون. بعد زنجیره کناری دوباره نخ رو وارد میکنید و میارید بیرون و همینطور آخرین حلقه نخ رو میگیرید میارید بیرون. بعد از اینکه این کار رو انجام دادین، این اولی و دومی
سومی و چهارم. ببینید ما الان اینجا یه دونه حلقه داریم. اول قلاب رو وارد این کنین، نخ رو بگیریم بیارین، بعد جلویی نخ رو بگیریم بیارین و بعد دوباره نخ رو بگیریم بیارین. حالا دوباره همون کار رو انجام میدیم. 1 2 این 3 و این هم 4. خب بچه بیاین من اتصال بند کیف رو هم بهتون بگم و بافت کیفمون توی این مرحله دیگه تموم میشه. آسترش رو هم که همونطور که قبلا بهتون گفتم توی حوصله کانال من نیست. کاری که انجام میدید اینه که باید بند رو بگذارید کنار کیف. البته این رو من بهتون بگم، من گوش رو خیلی بالا نصب کردم. بهتر شما یک ردیف فاصله بدید، یعنی یک ردیف پایین‌تر گوش رو نصب کنید، انقدر بالا نصبش نکنید. بند رو بگذارید کنار کیف و شروع کنید به کوک زدن. هیچ کار دیگه ای لازم نیست انجامش بدین به این حالت. بچه شما اگر بخواین خودتون میتونید از اون ابزارهایی که برای اتصال بند کیف هست استفاده بکنید، ولی من تمایلی برای انجام این کار نداشتم. ببینید بند کیف به این صورت متصل میشه و بعد ببریدش داخل کار و نخ رو پنهانش کنید که باز نشه، بند شل نشه. اینم از بند کیفمون. امیدوارم که این کیف رو ببافین، مثل من دوستش داشته باشین و توی شادیاتون ازش استفاده بکنین. اگه این ویدیو رو دوست داشتی و از دیدنش لذت بردی و کیف رو بافتی، خوشحال میشم ویدیو رو لایکش کنی، برای دوستات هم بفرستی او یادت باشه کانال رو سابسکرایب کنی. در آینده کلی عروسک خفن خواهیم داشت. از همه مهم یادتون باشه من دوستتون دارم. یه عالمه مچ به کلهاتون.